فاز شناخت. فاز شناخت مهمترین فاز یک پروژه می باشد و همطور که در چارت آن می بینید شناخت بر روی منابع را خواهیم داشت که خود به منابع انسانی، شناخت تجهیزات و امکانات، شناخت منابع مالی و انگیزه ها تقسیم گردیده. سپس به شناخت ریسک ها و تهدیدها چه قبل و چه بعد از سرنگونی می پردازیم. در بخش دیگری از فاز شناخت به سراغ احزاب و تشکل ها می رویم تا شناخت کاملی از مرامنامه ها و اساسنامه و مدل حکومتی که ایشان خواستار آن هستند به دست آوریم. ولی در این ویدیو به شناخت منابع انسانی می پردازیم که 90% طراحی و اجرای صحیح پروژه به شناخت صحیح از پتانسیل های آن بستگی دارد. شناخت منابع انسانی. شناخت منابع انسانی مهمترین بخش فصل شناخت در پروژه براندازی می باشد، چرا که منابع انسانی مشارکت کننده در اجرای پروژه خود از این پروژه منتفع می گردند. یک پروژه ساختمانی یا راهسازی رو در نظر بگیرید. کارگر یا مهندسی که در اجرای پروژه نقش داشته لزوما از آن ساختمان یا جاده ممکنه استفاده نکنند. منابع انسانی به عبارت دیگر بخش بزرگی از مردم ایران در پروژه براندازی ضمن مشارکت در طراحی و اجرای پروژه خود از منافع به ثمر رسیدن آن بهره مند خواهند. برای شناخت منابع انسانی از نظر کمی و کیفی باید مرجعی برای ثبت نام نفرات داوطلب با توانمندی‌های مختلف فراهم کرد. پس قسمت از کجا شروع کنیم می رویم تا خط کلی روند شکل‌گیری هسته اصلی پروژه یعنی کارگروه ها و رهبری جنبش شکل گیرد. یک سری چارت به شما نشون میدم که امیدوارم کارشناسان در کارگروه اقتصادی و اجتماعی آن را اصلاح نمایند. شناخت کیفیت نیروهای انسانی در استفاده به موقع از هر کدام از نیروها در زمان و مکان خاص به طراحی اقدام مشترک کمک خواهد کرد. تقسیم بسیار غیر عادلانه درآمد بین 80 میلیون ایرانی بزرگترین انگیزه برای پیوستن به جنبش اقدام مشترک می باشد. این بی‌عدالتی در بین اقوام مختلف رنگ یکسانی ندارد. شناخت ما از پراکندگی دانش و تخصص‌های افراد ثبت نام کننده در جنبش و انگیزه‌های غیر از حقوق مادی. میزان ریسک پذیری افراد با توجه به انگیزه‌های آنها برای قرار گرفتن در یک مقطع زمانی و مکانی. اطلاعات جمع‌آوری شده از ثبت نام افراد در کارگروه‌ها در زمان تمرین اجرای اقدام مشترک راستی آزمایی می شود. شناخت منابع انسانی از نظر کیفیت درآمد و انگیزه برای یک اقدام مشترک. وضعیت درآمد 80 میلیون جمعیت ایران در ماه. حدود 63% زیر خط فقر. 2 میلیون تومان درآمد در ماه بر اساس اعتراف رژیم. حدود 88% زیر خط فقر. 4 میلیون تومان درآمد در ماه بر اساس واقعیت. 90% درآمد ملی فقط بین 4% وابستگان به رژیم و 10% بقیه بین 99 و 6%. 75% درآمد خرج جنگ های نیابتی و پر شدن جیب های مزدوران می شود. کیفیت نیروی انسانی با انگیزه های مضاعف غیر از انگیزه های مالی. حدود 51% از 55 میلیون بزرگسال سواد آکادمیک دارند. 63% بالای دیپلم. به غیر از دغدغه‌های مالی، فشار روانی به خاطر عدم تحمل یک رژیم غیر نرمال انگیزه است برای سرنگونی. شناخت منابع انسانی از نظر ریسک پذیری. 1% ریسک پذیری عاقلانه بالای 80% دارند. 1% ریسک پذیری هیجانی بالای 80% دارند. 7% از مردم ریسک پذیری عاقلانه بین 40 تا 60% دارند. 15% ریسک پذیری بین 20 تا 40%. 25% مردم ریسک پذیری بین 10 تا 20% و 51% بین 0 تا 10%. در واقع بدون ریسک ها هستند.
شناخت ما از این منظر کمک زیادی به نحوه چیدمان و زمان به کارگیری نیروهای بر اساس ریسک پذیری دارد. کمپین هایی با ریسک 0 تا 10% 51% مردم را شامل خواهد شد. بنابراین در طراحی پروژه باید به این 51% که ریسکی بین 0 تا 10% دارند کمپین هایی را معرفی کنیم که باعث مشارکت آنها شود. کارگروه ها گروه هایی هستند که بنا به تفاوت ماهیت خود تعریف و شرح وظایفی برای آنها در جهت رسیدن به هدف خواسته آن کارگروه و در نهایت هدف کلی پروژه ایجاد می‌کردند. کارگروه ها را به 18 واحد تقسیم کردم. شاید با نظر شما در هر کارگروه بعضی اقدام و یا کارگروه جدیدی تعریف گردد. البته از یک جای شروع می‌کنیم و بعد هم تعاریف، وظایف و هم هدفشان را تکمیل یا اصلاح می‌کنیم. تعیین سرگروه‌های داوطلب تحت نظر کمیته هماهنگی. از بین ثبت نام کنندگان در هر کارگروه چه با اسم واقعی و چه با نام مستعار زیر نظر کمیته هماهنگی افرادی به عنوان سرگروه انتخاب می‌شوند که قابل تغییر نیز می‌باشند. وظیفه این افراد تنها خواندن پیشنهادات و نظرات سایر اعضای کارگروه و طبقه بندی آنها بر اساس نوع کارکرد پیشنهاد می باشد. این پیشنهادات در نهایت به کمیته شناخت ارائه می گردد تا در گزارش شناخت و نیازسنجی لحاظ گردد. وارد کردن اطلاعات جدول. نام و نام خانوادگی می تواند واقعی یا نام مستعار باشد. کسانی که در خارج هستند و تهدیدی متوجه آنها نیست و مایل به درج نام اصلی خود هستند می توانند با نام اصلی ثبت نام کنند. جهت برطرف کردن ریسک ورود نخاله‌های جمهوری اسلامی به نام شخصیت‌های معروف، برای جلوگیری از این ریسک افرادی که ریسکی متوجه آنها نیست می توانند در بخش معرفی و خلاقیت ویدیویی را ارسال و ضمن معرفی خود نقطه نظرات و خلاقیت‌های خود در به ثمر رسیدن جنبش را ارائه نمایند. کد. این کد از طرف خود افراد وارد سیستم می شود تا با نام خانوادگی مشترک قابل تفکیک باشد. شخص وارد کننده بایستی کد مربوطه را تا پایان پروژه حفظ نماید و ضمناً برای ورود به صفحه کاربری پسوردی در اختیار او قرار می‌گیرد. نحوه حفظ امنیت این پروسه به کارگروه انفرماتیک واگذار می‌گردد. کارگروه هر شخصی می‌تواند در یک یا چند کارگروه با توجه به دانش و فرصت و خلاقیتی که دارد عضو گردد. آن کارگروهی که نقش اصلی را دارد اول نوشته می‌شود. شهر به 4 قسمت شمال، جنوب، شرق و غرب تقسیم می شود تا در زمان اقدام مشترک برای رسیدن به محلی که وظیفه برای شما مشخص کرده فرصت لازم را داشته باشید. خلاقیت. در این قسمت خلاقیتی که به نظرتان می رسد در هر زمینه به صورت فیلم، عکس یا متن می توانید ارسال کنید. مشارکت شما از همینجا شروع می شود. شغل. این قسمت جهت هماهنگی در بزنگاه برای فراخوان در وظیفه خاصی است که به شما محول می شود. کد عملیاتی. این کد که از طرف کمیته هماهنگی به صورت سیستماتیک اعلام می گردد که بر اساس شهر یا روستا شغل و کارگروه انتخابی برای اشخاص وظیفه هماهنگی را در زمان خاص پیش بینی خواهد کرد. عضویت در دروغ هرگز یا never lie. اگر شما این قسمت را فقط با بلی پر کنید از این لحظه خود را ملزم به رعایت عدم دروغگویی حتی بسیار ناچیز کردید. توضیحات در بخش مربوطه. کاربرد جدول. برآورد تعداد اعضای جنبش به تفکیک شهر، مهارت و ثبت نام در کارگروه. استفاده از نظرات و پیشنهادات. تعداد اعضا در هر شهر و شهرستان و روستا. استفاده از دانش و مهارت.
انتقاد از خود برای شفافتر شدن مواضع، استفاده از اعضا در زمان مناسب و تعیین شرح وظایف برای ایشان و ممانعت از هرج و مرج و بی‌برنامگی. در صورت موافقت عضویت در نورلای با این عضویت به طور کلی به هر دلیل از دروغ پرهیز خواهید کرد. توضیحات در صفحه دروغ هرگز. هدف از تنظیم این جدول در یک عبارت به کارگیری و مشارکت همه افراد داوطلب در یک اقدام مشترک به منظور براندازی رژیم جمهوری اسلامی در همه فازها، نیازسنجی، شناخت، طراحی و اجرا از پایین به بالا و نه عدم دیکته و تصمیم گیری چند شخصیت یا حزب و گروه برای کل جامعه، حرکت از بالا به پایین. و اما کارگروه ها، همه کارگروه ها از اهمیت یکسانی برخوردارند، اما بعضی از کارگروه ها کار جدی خود را جلوتر از بقیه شروع می کنند، زیرا که انجام وظیفه سایر کارگروه ها به سرعت عمل این کارگروه و گزارشات آنها بستگی دارد. کارگروه دادستانی یا قضایی کارگروهی است متشکل از قضات، وکلا و صاحب نظران امور قضایی، آشنا به امور حقوق جزا، حقوق کیفری، قوانین اساسی و حقوق بین الملل که وظایف قضایی را تدوین و تعریف می نمایند. از وظایف این کارگروه باز تعریف کارگروه، اصلاح و تکمیل تعاریف، تدوین شرح وظایف خود، تنظیم دادخواست و جمع‌آوری مدارک برای افراد، شرکت‌ها و نهادهایی که جرایمی از قبیل جنایت، جنایت علیه بشریت، دزدی، پنهان کردن شواهد، دروغگویی که منجر به تغییر روند کلی سیر تحولات شده باشد و طبقه بندی آنها در یک سایت، تشکیل دادگاه به حضور هیئت منصفه واقعی و دعوت از متهمین برای دفاع از خود یا معرفی وکیل، ارسال پرونده هایی که جرم در آن محرز شده به همراه مام متهمین جهت درج در سایت. هدف اصلی تشکیل این کارگروه به منظور جلوگیری از تصفیه حساب‌های شخصی و طبقه بندی و تمرکز پرونده ها، رسیدگی به پرونده ها فقط از یک کانال مورد تایید کمیته هماهنگی راهبری، طبقه بندی پرونده های فساد مالی و جنایی و رهگیری مجرمان، طرح دعوی در دادگاه های بین المللی برای بازگرداندن مجرمان و پول ها و سرمایه های خارج شده مثل پرونده بانک ملی و خاوری، پرونده شهرام جزایری و نمونه های زیاد دیگر. هر کارگروه صفحه شبیه این جدول دارد که در آن قابلیت جستجو و چیدمان یا سورت هر ستون وجود داشته باشد و نمایش دهنده وظیفه خاصی است که به اشخاص داده شده است. مثلا همانطور که ملاحظه می‌کنید خانم شیرین عبادی ضمن اینکه عضو کارگروه قضایی هستند، عضو کمیته اجرایی پروژه و مضاف بر آن عضو کمیته راهبری پروژه نیز هستند، ولی آقای بیژن فرهودی در این کارگروه عضو کمیته شناخت می باشند. این جدول فقط یک مثال است، فعلا جنبه عینی ندارد. کارگروه نظامی یکی از کارگروه هایی که وظیفه سنگینی برای حفظ امنیت و یک پارچگی ایران به کار خواهد گرفت. تعریف این کارگروهی است متشکل از افسران و درجه داران کادر و وظیفه ارتش، سپاه و بسیج و جانبازان، نیروی انتظامی و پلیس راهنمایی و همچنین افسران بازنشسته و افسران قبل از دزدی 57 که به براندازی این نظام کثیف باور دارند. برخی وظایف پیشنهادی: باز تعریف کارگروه، اصلاح و تکمیل شرح وظایف، معرفی فرماندهان نظامی از بین نظامیان با شرف به کمیته هماهنگی راهبری جهت انتخاب برخی از آنان که مقبولیت عام داشته به عنوان رؤسای ستاد مشترک، اخذ نظرات افراد کارگروه
به کارگیری روش‌های خلاقانه جهت کنده شدن نیروهای نظامی رژیم و پیوستن به صف جنبش با همکاری کارگروه امنیتی، رایزنی به همراه کارگروه دیپلماتیک برای خنثی‌سازی حمله احتمالی. اهداف این کارگروه: در اختیار داشتن فرماندهی منظم و مشترک در زمان اقدام مشترک و پس از آن تا تثبیت براندازی، تعیین فرمانده نیروی زمینی، هوایی و دریایی، نیروی انتظامی و پلیس آماده برای اعلام زمان جایگزینی، عدم ایجاد خلأ پشتیبانی نظامی در زمان اقدام مشترک و پس از آن، تدوین برنامه‌های تمرین دفاعی، ادغام نیروهای رد پایین سپاه در ارتش، در اختیار گرفتن سریع فرماندهی سایت‌های نظامی و پادگان‌ها و جلوگیری از سرقت تجهیزات و مهمات. در به هیچ پادگان یا سایتی نباید باز شود. تمامی پرسنل مستقر در آنها باید از آن مکانها محافظت نمایند و از فرماندهی جدید دستور بگیرند. نفرات پیشنهادی: این افراد بایستی مورد قبول اکثریت اعضا در کارگروه‌ها و تشکل‌ها و احزاب باشند. کارگروه هنرمندان: کارگروهی است متشکل از کلیه هنرمندان، هم از موزیسین، خواننده، کاریکاتوریست، هنرپیشه، کارگردان و گرافیست که در جهت ایجاد خلاقیت در یک قیام هنری نقش خواهند داشت. وظایف کارگروه: باز تعریف کارگروه، تدوین شرح وظایف خود، ساخت سرود ملی که نمایش بدون ریا از نقش تمام اقوام در ساختار ایران را به نمایش بگذارد، اخذ نظرات افراد کارگروه، نمایش خلاقیت در هنر، موسیقی، نقاشی، سینما، تئاتر و یک کار گروهی حداکثری، طراحی پرچم ملی با اخذ نظرات سایر کارگروه‌ها که نمایش وجود تمامی اقوام در آن متجلی باشد، هر استانی سمبل و حضور خود را در آن ببیند. من هم پیشنهادی دارم. اهداف: شکل هنری دادن به قیام، ایجاد فرم و محتوا در جهت یک پارچگی قیام تمامی اقوام ایرانی، خلق سرود ملی و سرودهای محلی که نمایش دهنده یک پارچگی ایران با اقوامش دارد، بدور از شعار. خلاقیت تام در این زمینه، تکرار میکنم، حفظ یک پارچگی و همبستگی بدون شعار. اجرای با شکوه در این کنسرت ها با حضور تمامی خواننده ها و موزیسین ها و آهنگسازان تا قبل از قیام، سروده هایی که مو به تن آدمی راست کند. بدیهی پیشنهادهای من به عنوان عضوی از یک کارگروه مطرح می شود و حتما قابل تغییر است. کارگروه کارگری: کارگروهی است متشکل از کلیه کارگران چه در بخش دولتی و چه خصوصی که در این رژیم مورد ستم قرار گرفتند و برای احقاق حقوق خود حاضر به عضویت در این کارگروه جهت براندازی رژیم هستند. از وظایف آنها: باز تعریف کارگروه، اخذ نظرات افراد کارگروه، دعوت از کلیه کارگران برای پیوستن به پروژه برجام به توان 2، ارائه ابتکار و خلاقیت در حوزه کارگری. اهداف: انسجام کلیه کارگران در زمان اجرای اقدام مشترک، پیریزی سندیکاهای کارگری، ایجاد حس مشارکت کارگران در پروژه براندازی. کارگروه امنیتی: کارگروهی است متشکل از افرادی با تخصص‌های امنیتی
و شناخت راهکارهای ایجاد امنیت که به سرنگونی این رژیم و سیستم امنیتی مبتنی بر امنیت شهروندان اعتقاد دارند، نه به امنیت یک نظام. وظایف پیشنهادی: پیشنهاد راهکارهای امنیتی برای به حداقل رساندن ریسک برای افراد سایر کارگروه‌ها، در اختیار گذاشتن تجربه‌های امنیتی و ترفندهایی برای خنثی کردن فشار رژیم در زمان قیام، شناسایی نیروهای امنیتی جنایتکار رژیم، جذب نیروهای بریده شده امنیتی جهت تخلیه اطلاعاتی و در امان ماندن افراد بیگناه، شناخت ساختار امنیتی رژیم و نقطه ضعف‌ها و شناسایی محل‌های تمرکز. اهداف: شناسایی افرادی که جنایت کرده و اموال ایران را غارت کردند و در اختیار گذاردن اطلاعات به کارگروه قضایی، شناسایی نیروهای امنیتی قابل اعتماد با راستی آزمایی برای به کار گماردن آنها در سیستم امنیتی حکومت آینده ایران. کارگروه انفرماتیک: کارگروهی است متشکل از افرادی با تخصص‌های آیتی، نرم افزار و سخت افزار و امنیت شبکه کمک به براندازی این رژیم می‌کنند. وظایف: انتخاب افرادی تحت نظر کمیته هماهنگی جهت راه اندازی وبسایت، پشتیبانی وبسایت و تبلیغات در شبکه‌های مجازی، پیشنهادهای خلاقانه در فضای مجازی. اهداف: ایجاد یک وبسایت جامع جهت هماهنگ کردن کارگروه‌ها، ورود اطلاعات و نمایش گزارشات و اهداف پروژه. کارگروه دیپلماتیک: کارگروهی است متشکل از افرادی کاریزماتیک و یا دیپلمات که نقش ارتباطات دیپلماتیک با سایر کشورها کارگروهی است متشکل از افرادی کاریزماتیک و یا دیپلمات که نقش ارتباطات دیپلماتیک با سایر کشورها و مردم آنها را به عهده می‌گیرند. وظایف: انتخاب افرادی خیلی قوی به عنوان دیپلمات این جنبش جهت ارتباط برقرار کردن با مردم و دول خارجی، ارتباط با دیپلمات‌های بریده از این رژیم و کسب اطلاعات از سفارتخانه‌ها و کنسولگری‌ها، البته با هماهنگی کارگروه امنیتی برای خروج اطلاعات، تشویق دیپلمات‌های شاغل در رژیم برای کنده شدن از این رژیم و در اختیار گذاردن سفارتخانه‌ها بدون ریسک در زمان قیام، پیشنهادهای خلاقانه دیپلماتیک. اهداف کارگروه: تلاش برای به رسمیت شناختن این جنبش، تلاش برای جلوگیری از حمله احتمالی نظامی، درخواست طرد رژیم جمهوری اسلامی توسط سایر کشورها، تلاش برای برپایی بزرگترین تظاهرات ضد رژیم همزمان در تمامی کشورهای جهان. کارگروه ورزش: کارگروهی است متشکل از افرادی که در حوزه ورزش فعالیت دارند، خبرنگاران ورزشی، مربیان، بازیکنان. وظایف این کارگروه: انتخاب افرادی خیلی قوی به عنوان دیپلمات ورزشی، شناخت پتانسیل ورزشی در زمان اجرای برنامه در ورزشگاه‌ها، افشای تمام عیار فساد در ورزش سریع و بی‌رودربایستی، پیشنهادات خلاقانه ورزشی. اهداف کارگروه: تلاش در جهت داوطلب شدن ایران برای برگزاری جام جهانی 2030، تلاش در جهت داوطلب شدن ایران آزاد برای برگزاری المپیک 2028 یا 2032، گردش چرخ اقتصاد برای یک ددلاین مشخص، یک پارچگی بین اقوام برای برگزاری این رویدادها و یک هدف مشترک در استانهای مختلف، سرمایه گذاری در استانها در کلاس آ جهانی. کارگروه مهندسی: کارگروهی است متشکل از کلیه مهندسین و افراد فنی، طراحان و معماران که به یک ایران مدرن و آباد بعد از سرنگونی این رژیم می‌اندیشند. وظایف کارگروه: شناخت پتانسیل‌ها و منابع همه استان‌ها به تفکیک با کمک کارگروه اقتصادی،
شروع مکانیابی در تمامی استان‌ها برای ساخت مدرن‌ترین تأسیسات ورزشی و گردشگری، بررسی معضل آب و پیشنهاد راه حل‌هایی برای رفع مشکل کوتاه مدت، میان مدت و بلند مدت، امکان سنجی استفاده از انرژی‌های پاک با توجه به اقلیم ایران و شاید صدها وظیفه دیگری که به خلاقیت خود شما نیاز دارد. هدف این کارگروه هرچه سریع‌تر بازگرداندن کشور به یک کشور مدرن، به کارگیری مهندسی ارزش و ارائه طرح‌های خلاقانه برای تمامی استان‌ها. کارگروه پزشکی کارگروهی است متشکل از کلیه پزشکان و پرستاران و کادر بیمارستانی که باور به براندازی این رژیم دارند. از وظایف آن در اختیار گذاشتن امکانات پزشکی در زمان قیام در صورت لزوم. هدف کم کردن ریسک احتمالی و مداوای مجروحین در زمان قیام. کارگروه مدیا و یا رسانه کارگروهی است متشکل از کلیه افراد شاغل در رسانه‌ها، اهم از روزنامه‌نگار، مدیر رسانه، خبرنگار، گوینده و برنامه‌ساز و یا کل یک شبکه تلویزیونی و رادیویی، یک مجله یا روزنامه که برای براندازی این رژیم لحظه شماری می‌کنند. وظیفه این کارگروه در اختیار گذاردن امکانات و تجهیزات رسانه برای بکارگیری در برنامه‌های هدفمند پروژه میباشد. وظایف خیلی مهمه برای این کارگروه در نظرم است که با اعلام آمادگی کمی و کیفی آنها بعداً اعلام خواهم کرد. هدف کارگروه از آنجایی که پروژه نیاز به معرفی و انجام مراحل کاری خود در نمایش عمومی دارد، هدف این کارگروه میباید سرویس دادن به روند اجرای پروژه باشد. یکی از مهمترین کارگروه هاست برای اجرای صحیح و به موقع برنامه‌های پروژه. پیشنهادهای خود را برای ایجاد پایگاه رسانه‌ای چه از نظر وسعت، محل استقرار، تعداد کارمندان و تجهیزات داخلی و ارتباطی خواهم داد. پلان سایت استودیوی پروژه را به همراه امکانات و تجهیزات لازم رسم کردم. منتظر اعلام آمادگی مدیا و رسانه‌ها هستم. کارگروه اقتصادی کارگروهی است متشکل از کلیه اقتصاددان‌ها که صاحب نظر و تئوریسین مدل‌های خلاقانه اقتصادی با توجه به ساختار حکومتی که مد نظرشان است و به ناکارآمدی اقتصاد ایران باور دارند میباشد. وظایف کارگروه ارائه مدل‌های اقتصادی برای ایران به صورت کلی و برای هر استان به صورت مجزا متناسب با مدل ساختار حکومتی پیشنهادی خود. هدف از ایجاد این کارگروه امکان مقایسه کلی دیدگاه‌های اقتصادی بر مبنای تئوری‌ها و نظریات علمی و شرایط عینی کشور و دنیا برای مردم باشد. کارگروه نقلیه کارگروهی است متشکل از کلیه رانندگان که شهری و چه برون شهری، اتوبوس، کامیون، قطار و هواپیما که از ظلم این رژیم به تنگ آمدند. وظایف کارگروه آماده شدن برای اجرای هدفمند و سراسری نافرمانی‌های مدنی، بستن راه‌های استراتژیک در زمان تعیین شده بر روی انتقال نیروهای امنیتی رژیم، اخذ نظرات و پیشنهادات اعضا. هدف کارگروه فلج کردن ماشین جنگی رژیم در یک بزنگاه. کارگروه معلمان و کارگروه دانش آموزان دو کارگروهی که میتونن با هم دیگه کار بکنن. کارگروهی است متشکل از معلمان و دبیران و مدیران مدارس و دانش آموزان همه مقاطع تحصیلی در تمامی استان‌ها که از رفتار این رژیم به تنگ آمدند. از وظایف این کارگروه‌ها مهمترین وظیفه معلمان راهنمایی در جهت الغای عدم خشونت و صبر در زمان اجرای برنامه بین دانش آموزان میباشد. اجرای وظایف بدون ریسک مثل تأثیر بی‌بدیل نگاه مستقیم و چشم در چشم معلمان با هر یک از دانش آموزان و الغای همبستگی. اخذ نظرات افراد کارگروه و پیشنهادهای خلاقانه در برنامه‌ریزی نظام آموزشی کارآمد در آینده ایران با توجه به کارگیری تکنولوژی‌های جدید. هدف این کارگروه ایجاد نظم بین تشکل‌های خودجوش معلمان و دانش آموزان در کارگروه‌های خود به هنگام اقدام مشترک می‌باشد.
کارگروه کارمندی کارگروهی است متشکل از کلیه کارمندان در همه بخش‌ها که به دنبال یک زندگی آبرومندتر در پسا جمهوری اسلامی هستند. وظایف این کارگروه مهمترین وظیفه پرکاری و نه کمکاری در سرویس دادن به مردم، آمادگی برای پیوستن به جنبش و پروژه در زمان مقتضی و انجام تمرینات بدون ریسک، اخذ نظرات افراد کارگروه و پیشنهادهای خلاقانه. هدف کارگروه پیوستن حد اکثری مردم برای یک سرنگونی بدون ریسک و همچنین قطع به موقع امکانات در اختیار مزدوران رژیم، در اختیار گرفتن کنترل بدون ریسک سایت های صدا و سیما توسط کارمندان آنها و همراه سایر کارگروه ها در زمان قیام، قطع برق هدفمند برای جلوگیری و کند شدن حرکت های نیروهای رژیم.